Little Women by Louisa M. Alcott. Retold by Anne Collins. زنان کوچک نوشته لیزا ام اوکات، بازگو شده توسط ان کالینز از انتشارات میلان. Chapter 7 A Telegram. فصل هفتم. یک پیام. تلگرام از دو کلمه پرفیکس تله به معنای از راه دور و گرام به معنی پیامی که باعث شگفتی گیرنده اون میشه ساخته شده. تلگراف دستگاهی است که بشه با اون یک پیامی رو به راه دور فرستاد. و تلگراف در نقش وب به انجام ارسال پیام به راه دور توسط دستگاه تلگراف گفته میشه. پیامی که توسط دستگاه تلگراف از نقطه به نقطه دیگه ارسال میشه رو بهش میگن تلگرام. Summer and autumn passed. It was November. تابستان و پاییز گذشت. ماه نوامبر بود. The weather was cold and wet. هوا خیلی سرد و بارونی بود. One afternoon, the March sisters were sitting in their living room. یه بعد از ظهر خواهرای مارچ تو اتاق نشیمن نشسته بودن. Meg looked out of the window. She watched the rain. مگ به بیرون پنجره نگاه میکرد. او به بارون نگاه میکرد. November is a terrible month, she said. It is cold and wet. او گفت نوامبر یک ماه وحشتناکه. اون سرد و بارونیه. Nothing ever happens. هیچ اتفاقی نمیفته. Our lives are very boring and we have no money. زندگی ما خیلی کسالت آوره و ما هیچ پولی نداریم. Amy was painting a picture. امی داشت یک نقاشی میکشید. One day I'll be a famous artist, she said. او گفت یه روز من یک هنرمند معروف میشم. I'll travel to Italy. من به ایتالیا سفر خواهم کرد. I'll paint beautiful pictures. من نقاشی‌های زیبایی خواهم کشید. Then I'll sell the pictures and we will have lots of money. سپس من اونها رو خواهم فروخت و ما یه عالمه پول خواهیم داشت. I'm going to write books, said Joe. I'll be rich and famous too. جو گفت من قصد دارم کتابها بنویسم. منم یک میلیونر معروف خواهم شد. That is my dream. اون رویای منه. What is your dream, Beth? رویای تو چیه، بث؟ I'm very happy now, said Beth. I shall stay at home with Marmee and Father. بث گفت من الان خیلی خوشحالم. من باید با مارمی و پدر خونه بمونم. Meg looked out of the window again. مگ دوباره به بیرون پنجره نگاه کرد. Suddenly she said, There's Laurie. He's coming to the front door. ناگهان اون گفت لوری اینجاست. او داره میاد به در جلویی. A few moments later, Laurie came into the room. چند دقیقه بعد لوری اومد داخل اتاق. He was holding a small envelope in his hand. او داشت یه پاکت نامه کوچیک رو تو دستش نگه می داشت. He was worried and upset. اون ناراحت و غمگین بود. What is it, Laurie? said Joe. Is something wrong? جو گفت این چیه؟ لوری مشکلی هست؟ Where is Mrs. March? said Laurie. I have come from the post office. لوری گفت خانم مارچ کجاست؟ من از اداره پست اومدم. Laurie held up the envelope. لوری پاکت نامه رو بالا گرفت. This is a telegram for your mother. It's from Washington, he said. اون گفت این یک پیام برای مادر شماست. اون از واشنگتنه. At that moment, Mrs. March came into the room. در همون موقع خانم مارچ اومد توی اتاق. Laurie gave her the telegram. لوری
پیام رو به اون داد. Mrs. March opened it, and she read it quickly. خانم مارچ اونو باز کرد و اونو تندی خوند. Then she sat down in a chair. سپس او روی یک صندلی نشست. Her face was white. صورتش سفید شد. The telegram was from a hospital in Washington. پیام از یک بیمارستان در واشنگتن بود. Your husband is very ill, the telegram said. He is in this hospital. Come immediately. P. Dale, the Army Hospital, Washington. پیام می گفت شوهر شما خیلی بیماره. اون در این بیمارستانه. فوراً بیایید. پی دیل، بیمارستان ارتش، واشنگتن. I must go to Washington, said Mrs. March. I will go on the train tomorrow morning. خانم مارچ گفت من باید به واشنگتن برم. من باید با قطار فردا صبح برم. Joe, run to the post office. Send a telegram to the hospital. جو بدو به اداره پست. یه پیام بفرست به بیمارستان. Send this reply. این جوابو بفرست. I will come immediately. من فوراً میام. Meg, Beth, Amy, come and help me. مگ، بث، امی، بیاین کمک من. I have to pack my case. من باید چمدونمو جمع کنم. The three girls started to help their mother. سه دختر شروع کردن به کمک به مادرشون. Joe put on her hat and she went out. جو کلاهشو به سرش گذاشت و رفت بیرون. Laurie went home. لوری رفت خونه. Mrs. March went to her desk in the living room. خانم مارچ به سمت میزش در اتاق نشیمن رفت. She opened a drawer. اون کشو رو باز کرد. There was some money in the drawer. مقداری پول توی کشو بود. She looked at the money. او به پول نگاه کرد. There was not very much. خیلی زیاد نبود. I have to buy a train ticket, she thought. Will the girls have enough money for food? او فکر کرد من باید یه بلیت قطار بخرم. دخترها پول کافی برای غذا خواهند داشت. A few minutes later, there was a knock on the front door. چند دقیقه بعد کسی در جلویی رو زد. Meg opened the door. مگ در رو باز کرد. Old Mr. Lawrence and Mr. Brooke, Laurie's teacher, were standing outside. آقای لورنس پیر و آقای بروک معلم لوری بیرون ایستاده بودند. Laurie told us the bad news about your father, said Mr. Lawrence. I'm very sorry. آقای لورنس گفت لوری خبر بد درباره پدر شما رو به ما گفت. من خیلی متاسفم. Will your mother go to Washington? مادرتون میخواد به واشنگتن بره؟ Yes, said Meg. She will go to Washington tomorrow morning. مگ گفت بله. او فردا صبح به واشنگتن خواهد رفت. She must not go alone, said Mr. Lawrence. A friend must go with her. آقای لورنس گفت او نباید تنها بره. یک دوست باید همراهش بره. I'm an old man. I am not strong. من یک مرد پیرم. من قوی نیستم. I can't go with her. من نمیتونم باش برم. But John Brooke is a young man. اما جان بروک یه مرد جوانه. He can go to Washington with your mother. او میتونه همراه مادرتون به واشنگتن بره. Mr. Brooke looked at Meg and he smiled. آقای بروک به مگ نگاه کرد و لبخند زد. His face was very kind. صورتش خیلی مهربون بود. Don't worry about your mother, he said. I'll take care of her. اون گفت درباره مادرتون نگران نباشید. من مواظبش خواهم بود. Meg was very pleased. مگ خیلی خرسند بود. Thank you very, very much, she said. او گفت خیلی ممنونم. Soon everything was ready for Mrs. March's journey. خیلی زود همه چی
برای سفر خانم مارچ آماده بود. Evening came, but Joe had not returned. عصر اومد، اما جو به خونه بر نگشته بود. Mrs. March was worried. خانم مارچ خیلی نگران بود. Where is Joe? She said. It's very late. او گفت جو کجاست؟ دیر وقته. At last, Joe came home. بالاخره جو اومد خونه. She walked into the kitchen and she put some money on the table. اون اومد به داخل آشپزخونه و مقداری پول روی میز گذاشت. This money is for your journey, Marmee, she said. او گفت این پول برای سفر توه مارمی. Mrs. March looked at the money. Then she looked at Joe. خانم مارچ نگاهی به پول کرد و سپس نگاهی به جو. She was very surprised. اون خیلی متعجب بود. $25, she said. Joe, where did you get this money? او گفت $25 جو، این پولو از کجا به دست آوردی؟ Joe did not answer. جو جوابی نداد. She took off her hat. اون کلاهش رو برداشت. Everybody looked at her. هر کسی به موهاش نگاه کرد. Joe's hair was very short. موهای جو خیلی کوتاه بود. Your hair, your beautiful red hair, said Meg. Oh, Joe, what have you done? مگ گفت موهات، موهای زیبا و قرمزت. اوه جو، چه کار کرده ای؟ Many women want long red hair, said Joe. I went to the barber's shop. جو گفت زنان زیادی موهای قرمز بلند میخوان. من رفتم به آرایشگاه. The barber cut my hair. آرایشگر موهای منو چید. Then I sold him my hair. سپس من موهامو بهش فروختم. He gave me $25 for it. اون به من $25 برای اون داد. I wanted to help Marmee and Father. من میخواستم به مارمی و پدر کمک کنم. Tears fell from Mrs. March's eyes. اشک‌ها از چشمان خانم مارچ فرو می‌ریخت. Joe, you are good and kind, she said. او گفت جو، تو خیلی خوب و مهربونی. That night, Meg and Joe could not sleep. اون شب مگ و جو نمیتونستن بخوابن. Joe was thinking about her hair. جو داشت درباره موهاش فکر میکرد. Meg was thinking about Mr. Brooke. مگ داشت درباره آقای بروک فکر میکرد. Both girls were worrying about their father. هر دو دختر نگران پدرشون بودن. The next morning, Mr. Lawrence's carriage came to the Marches' house. Mr. Brooke was sitting inside the carriage. صبح بعد کالسکه آقای لورنس اومد به خونه مارچ ها. آقای بروک نشسته بود داخل کالسکه. Mrs. March kissed her daughters and she said goodbye. خانم مارچ دخترانش رو بوسید و گفت خدا حافظ. Then she got into the carriage. سپس اون سوار کالسکه شد. The sun shone on the sad faces of the March sisters. خورشید به صورتان غمگین خواهران مارچ میتابید. Goodbye, dear Marmee, they said. Goodbye. اونها گفتند خدا حافظ مارمی عزیز. خدا حافظ. امیدوارم تا اینجا از این داستان خوشتون اومده باشه و منتظر قسمت بعد باشید. از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید آن رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید. منتظر کامنت های شما هستم.